صلى الله على محمد صلى الله على النبي صلى الله على محمد وعلى آل النبي وعلى آل النبي. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و خسته نباشید حضور یکایک شما قرآن پژوهان و عزیزانم، ششمین جلسه آموزش تدویر قرآن کریم به شیوه استاد مرحوم محمد صدیق منشاوی رو با هم میبینیم و تمرین میکنیم. بحث جلسات گذشته پیرامون ترکیب چهار قطعه اصلی هر کدوم با سایر قطعات بود که 12 ترکیب رو از ترکیب قطعه اول و دوم با سایر قطعات به دست آوردیم که به حمدالله به بخش عملیش هم رسیدیم و تمارین عملی رو انجام دادیم. قطعا شما عزیزان نیز در این فاصله‌ای که فرصت بود تونستید و این قطعات رو کار کردید و الان هم بر شما ملکه شده و میتونید تلاوت بکنید. اما در ارتباط با قطعه سوم و ترکیبش با سایر قطعات که حساس ترین بخش ترکیبات رو به خودش اختصاص داده، 11 ترکیب به دست میاد. پس بحث ما پیرامون ترکیب قطعه سوم با سایر قطعات هستش. ببینید دوستان، اولین ترکیب در این بخش ترکیب قطعه سوم با اول هست. ترکیب قطعه سوم با اول. قطعه سوم همان صراط الذین بود، صراط الذین به این صورت. اولم که الحمدلله رب العالمین به این صورت بود. در آیه 40 سوره مبارکه معارج دقت بکنید، فلا اقسم برب المشارق والمغارب، که در ادامش داره انا لقادرون. دقت بکنید، فلا اقسم برب المشارق والمغارب قطعه سوم، اینا لقادرون قطعه اول. به این صورت صراط الذین، این حالت باید در این فلا اقسم رب المشارق والمغارب اجرا بشه. فلا اقسم برب المشارق والمغارب اینا لقادرون. یعنی شما قطعه سوم رو بدین ترتیب با اول ترکیب کردید که این هم یکی از ترکیب‌های دو رقمی و ساده هستش که میتونید تلاوت بکنید. من یک بار دیگه تلاوت میکنم، شما هم تکرار بفرمایید. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون. ترکیب ساده و راحتی هم هستش که میتونید در تلاوتتون ازش استفاده بکنید. ترکیب بعدی ترکیب قطعه سوم با دوم هستش. سوم با دوم، مثل اولین آیه سوره مبارکه ملک، تبارک الذی بیده الملک، این قطعه سه. ادامش و هو علی کل شیء قدیر، و هو علی کل شیء قدیر. ببینید دوستان، اینم قطعه دوم. قطعه سوم رو اون حالت تحریر و اینها رو در الذی اجرا میکنید. تبارک الذی بیده الملک و هو علی مالک یوم الدین،
و هو على كل شيء قدير. به این صورت، به صورت تجزیه میخونیم، شما تکرار میکنید. تبارك الذي بيده الملك، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. این هم ترکیب دو رقمی 3 با 2. و سومین ترکیب سه رقمی در قطعه 3 با 4 هستش. آیه اول سوره مبارکه صف، سبح لله ما فی السماوات، فی السماوات و ما فی الارض، بعد و هو العزیز الحکیم. این اولیش ترکیب 3 قطعه 3 آهنگ قطعه 3 و هو العزیز الحکیم آهنگ قطعه 4 یا سبک فرود. ببینید، سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم. به این صورت. حالا به صورت تجزیه میخونم، تکرار بکنید با من. سبح لله ما في السماوات وما في الارض، سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم، وهو العزيز الحكيم. حالا به صورت ترکیب، سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم، سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. احسنتم. اینم سومین ترکیب در قطعه سوم. اما چهارمین ترکیب سوم، اول و دوم هست که ترکیب سه رقمی است. سوم، اول، دوم. ببینید، سوم، اول، دوم. مثل آیه دوم سوره مبارکه حدید، لهو، ببینید، ملک السماوات والارض، لهو ملک السماوات والارض، این میشه قطعه 3، یحیی و یمیت قطعه 1، و هو على كل شيء قدیر، و هو على كل شيء قدير، میشه قطعه چند؟ 2. ببینید، 3 1 2. به صورت تجزیه میخونم، تکرار بکنید، بعد مرکبا با هم دیگه میخونیم. له ملك السماوات والارض، له ملك السماوات والارض. حالا ببینید، هم میتونید قطعه 2 رو بخونید، یحیی و یمیت، ولی ما آوردیم بازم به قطعه اول، سماوات و الارض یحیی و یمیت، یحیی و یمیت، و آخر 2، و هو على كل شيء قدیر، و هو على كل شيء قدیر. حالا به صورت ترکیب میخونم، تکرار بکنید. له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت و هو على كل شيء قدیر، له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت و هو على كل شيء قدیر. این هم یک ترکیب سه رقمی از قطعه سوم. اما ترکیب بعدی، ترکیب
3 1 4 3 1 4 ببینید مثل این آیه 16 سوره مرکه قاف ولقد خلقنا الانسان این میشه قطعه 3 و نعلم ما توسوس به نفسه و نعلم ما توسوس به نفسه این هم میشه قطعه چند؟ 1 و نحن اقرب الیه من حبل الورید و نحن اقرب الیه من حبل الورید این هم میشه قطعه چند؟ 4 ببینید به صورت تجزیه میخونم اینم از ترکیب های قشنگ هستش 3 1 4 وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ بخونید وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ صِرَاطَ الَّذِينَ این همون قطعه سوم اما 1 وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ این هم قطعه چندمه؟ اول اما قطعه چهارم و نحن اقرب الیه من حبل الورید و نحن اقرب الیه من حبل الورید حالا به صورت ترکیب میخونم بعد شما تکرار بکنید ترکیب 3 1 4 وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ خب و آخرین ترکیب این جلسمون از قطعه سوم ترکیب 3 2 4 3 2 4 ببینید آیه ای رم که براش در نظر گرفتیم این آیه هستش آیه 51 سوره مرکه قلم و ای یکاد الذین کفروا و ای یکاد الذین کفروا این میشه قطعه 3 لیزلقونک بی ابصارهم لما سمعوا الذکر لیزلقونک بی ابصارهم لما سمعوا ذکر این هم چند میشه؟ 2 ویقولون انه لمجنون ویقولون انه لمجنون این هم میشه قطعه 4 این هم یکی از ترکیب های برتر هستش که انشاءالله بهش اشاره میکنیم به صورت تجزیه میخونم شما میخونید بعد ترکیب وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ حالا به صورت ترکیب تلاوت میکنم شما هم تکرار بفرمین وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ
كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. خب پس به این ترتیب ما شش ترکیب از ترکیبات قطعه سوم با سایر قطعات رو یاد گرفتیم، پنج ترکیب دیگه در قطعه سوم مونده که در جلسه بعد بهش میپردازیم. بنابراین شما 12 ترکیب جلسه قبل یاد گرفتید، 6 ترکیب هم این جلسه یاد گرفتید، 18 مدل مقام بیات رو به روش استاد منشاوی شما اونم قرار ترتیبش رو یاد گرفتید. لذا امید اینه که در فرصتی که برای جلسه بعد هست بتونید این تمرین عملی رو داشته باشید و این 18 قطعه رو بیارید در تلاوت هاتون که انشاءالله بتونیم یک تلاوتی با نشاط و جذاب داشته باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اللهم صل علی محمد و